درود بسیار به شما عزیزان، هر کجا که هستید، هر کجای ایران، هر کجای جهان. درود به همبستگی ملی ایرانیان، درود به همه دلهایی که در گرو ایرانند و میخوان ایران رو پس بگیرن از آخوندها و بسازند ایران رو ایرانی که برای نسل‌های آینده، فرزندانشون، ایرانی دلنشین باشه و فرزندانشون آینده ای رو در وطن خودشون ببینن، روشن و درخشان. درود به ایران، ایران گرامی و ارجمند که فراز و نشیب‌های بسیار داشته در طول تاریخ، اما این 47 ساله یکی از تلخترین، بلکه تلخترین روزگار ایرانی ها بوده. اما در برابر این تلخترین همبستگی ملی بی سابقه و گسترده، مطمئنم عزیزانی که نتونستن به شهر مونیخ برن در اروپا دورا دور تماشا کردن جمعیتی رو، ایرانی هایی رو که به مونیخ رفتن. ساعت دیگه در تورنتو و همینطور در لس آنجلس خواهیم دید و شهرهای دیگه. یک نوع ائتلاف بی سابقه درباره مفهوم ائتلاف که این همه در فضای سیاسی ایران میلوله، بعداً به طور مفصل در برنامه صحبت خواهم کرد. ولی جلوه این ائتلاف رو ما میبینیم در مونیخ، میبینیم امواج انسانی، امواج خاص ملت ایران رو که زیر آسمان ابری مونیخ، زیر آسمان معمولا خاکستری مونیخ تنین انداز بوده هست. به هر حال، اما آنچه که من امروز دیدم، شما هم احتمالا دیدید، عزیزانی که دنبال میکنن مونیخ رو و به مونیخ نرفتن، مصاحبه خانم کریستیان امانپور بود با شاهزاده رضا پهلوی. اون چی که میخوام من اشاره بکنم اینه که از چه زاویه‌ای به این مصاحبه نگاه کنیم. میدونم که بسیاری از عزیزان همراهان دلخورن از این مصاحبه. دیدم در همین رسانه‌های اینترنتی، دیدم خیلی هم خانم امانپور رو مورد ملامت قرار دادن. من اینجا میخوام به یک نکته توجه بدم دوستان عزیز رو که شاید از دلخوریشون کم بشه، که از چه زاویه‌ای باید به این مصاحبه نگاه کنیم. از این زاویه که خانم امانپور این مصاحبه رو برای مخاطبان فارسی زبان ایرانی انجام نداد در حاشیه کنفرانس امنیتی مونیخ، برای مخاطبان آمریکایی به ویژه انگلیسی زبان هست. برای اونا خیلی از مسائل در مورد ایران و در مورد برنامه شاهزاده رضا پهلوی روشن نیست. بنابراین سوالها جوری مطرح میشه که همه این زوایایی که لازم هست بدونن، اطلاعاتی داشته باشن. من بسیار به عنوان یک روزنامه‌نگار حرفه‌ای بسیار خوشحال شدم وقتی که آغاز کرد با اینکه زمانی که انقلاب شد شما کجا بودید، چه احساسی داشتید. از اینجا شروع میشه آرام آرام مواضع شاهزاده رضا پهلوی درباره موضوعات مختلف هست. اهمیت این مصاحبه درست از نظر من در سوالات هست، پرسش‌ها هست، ولی بالاتر در پاسخ‌ها هست که به طور بسیار روشن مطرح میکنه و برای همه قابل فهم و چهره آنچه که هست، آنچه که مطالبات سیاسی، اجتماعی، تاریخی هست ایران و شاهزاده رضا پهلوی در اونجا مطرح میشه. بسیار مصاحبه از نظر من خوبی است. این رو همینجا من بگم، فکر نکنید من خانم کریستیان امانپور رو میشناسم از نزدیک یا نه. دو بار، یک بار در بیروت، یک بارم در قاهره فرصتی شد که با ایشون یه چاق سلامتی کردیم. کنفرانس هایی بود، کنفرانس سران عرب بود اگه اشتباه نکنم بیروت، و همینطورم در قاهره کنفرانسی مشابه. با مواضع سیاسی ایشون در بسیاری از موضوعات هم بسیار من مشکل دارم. ایشون هم لابد اگر از مواضع سیاسی من اطلاع داشته باشه حتما مشکل خواهد داشت. برای بحث اونا نیست، بحث این مصاحبه است. مصاحبه بسیار خوبی است، مصاحبه خوبی بود و روشن شد
یعنی از الف تا ی آنچه رو که شاهزاده رضا پهلوی تشریح کرد، الانم یه عده‌ای دست گرفتن، من دیدم دیگه، اینا مهم نیستن، اساسا مهم نیستن از جهاتی که بعد ایشون گفته که دنبال تاج و اینها نیستم، بنابراین شروع کردن از اون جغله‌ای که در BBC فارسی صبح کار میکنه بگیرید و بقیه دیدم به این موضوع پرداختن که حالا اطرافیان بیان بگن اکنافیان بیان. از این حرفا، اینا حواشی هست و زوائد هست، وقتی خودتون تلف این کارا به نظر من نباید بکنید. و آنچه که مهم است این ائتلافی که دیدید الان جلوه‌شو در مونیخ دیدید. حالا برسیم به همون مصاحبه. عرض کنم خدمت شما این مصاحبه همونطور که اشاره کردم روشن کننده مواضع سیاسی شاهزاده رضا پهلوی است برای مخاطبان خانم کریستین امانپور که بیشتر جامعه آمریکایی هستن. در رسانه‌های دیگه هم ایشون این کار کردن، شاهزاده رضا پهلوی. در اینجا در این کنفرانس تقریبا بین المللی که میشه گفت از شبکه‌های مختلفی پخش میشه، نه تنها در آمریکا بلکه بسیاری دیگه از کشورها، در اروپا، در کشورهای آسیایی حتی، یا دست کم بخش‌هایی از این مصاحبه پخش میشه. بنابراین این جواب‌هایی که داده شد، پاسخ‌هایی که داده شد، این پاسخ‌ها بسیار روشن و روشن کننده خط مسیری هست، خط سیری هست که ایران در حال حاضر داره طی میکنه. ایران، مجموعه مردمان ایران، مردمانی که خواستار پس گرفتن ایران هستند و شاهزاده رضا پهلوی به این معنی از مردمان ایران، وارث تاج و تخت مردمان ایران، تکیهگاه مردمان ایران برای پس گرفتن کشورشون از رژیم ملایان. این نکته رو چرا من الان اشاره میکنم؟ چون میخوام برسم به لینزی گراهام و حرفی که ایشون زد. اینجاست که من اگر بخوام نقدی داشته باشم بر مصاحبه خانم امانپور، اینجاست که خانم امانپور قطعاً به عنوان یک روزنامه‌نگار بسیار با تجربه پاسخ سوال خودشون از لینزی گراهام میدونن. وقتی که میپرسن از لینزی گراهام که شما از شاهزاده رضا پهلوی حمایت میکنین، میدونن، اینا میدونن که پاسخ نخواهد بود. خب چرا؟ برای اینکه میدونن و میدونیم که آقای لینزی گراهام درست با شاهزاده رضا پهلوی ملاقات‌های بسیار داشته، گفتگوهای بسیار داشت، همه اینا خب نشون دهنده حمایته، وگرنه خب نمیاد بشینن ساعتی، دقایقی، ساعتهایی، چندین بار گفتگو کنن در همون حاشیه کنفرانس امنیتی مونیخ یا اینجا در واشنگتن یا جای دیگه. ولی میدونن، چون آقای لینزی گراهام رو میشناسن، یک سناتوره و یک سناتور آمریکایی به دنبال آرا و رأی همگان هست، چه پادشاهی خواهان چه جمهوری خواهان، چه کسانی که حتی سوسیالیست هستن، نوع رژیم دیگه ای رو میخوان. یک سناتور کهنکار آمریکایی به چنین سوالی پاسخ بله نخواهد داد، خیلی روشنه، چون یک دسته از هواداران و رأی دهندگان از خودش دور خواهد کرد. اینجاست که من مشکل پیدا میکنم. یعنی آقای لینزی گراهام معنی این نه این نیستش که خب شما اگر نه هست، خب باید بعدش پرسیده میشد که شما چرا ملاقات میکنید و چرا میشینید صحبت میکنید. آقا این پرسش مطرح نکن، چون خودشون میدونستن یه پاسخی خواهد داشت. و آقای لینزی گراهام، این رو هم من بگم، این کردیت رو به لینزی گراهام من باید بدم حتما، حالا لازم داره نداره به خود ایشون مربوط میشه، و اون اینه که خیلی پاسخ هوشمندانه ای داد.
گفتش که گفت نه ولی ما مردم ایران از مردم ایران حمایت میکنیم. حتی بارها اینم اشاره کرده که ترامپ وعده ای داده که همکاری میکنیم، یاری میکنیم و کمک در راه باید انجام بده، از مردم ایران ما حمایت میکنیم. اینو بازم گفت در پاسخ به خانم امانپور. خب اینجاست همون نکته ای که من گفتم مردم ایران و مردم ایران دارن چیکار میکنن؟ هزاران هزار نفرشون پشت دیوارهای همین ساختمانی که داره مصاحبه انجام میشه داره میگه جاوید شاه، رضا پهلوی، شاهزاده رضا پهلوی رو دارن صدا میکنن و در شهرهای دیگه و در داخل خود ایران. اینجاست که من میگم شاهزاده رضا پهلوی از نظر کهنکاری، دیپلمات کهنکاری مثل لینزی گراهام جدا نیست، جدا نیست. شاید سوال بهتر این بود، البته میگم لابد قصدی بود یا نبود یا هر چی که بود، که شما از مردم ایران حمایت میکنید که این گفته بود، یا از آنچه که میخوان مردم ایران حمایت میکنید که صدا میکنن، فریاد میزنن. حالا اون به جای خود نپرسیدن، به این شکل پرسیدن، ولی جواب هوشمندانه لینزی گراهام بسیار برای من قابل توجه و احترام بود. خیلی روشنه، یه دیپلمات کهنکاره، میدونه داره چیکار میکنه، میدونه داره چی میگه. مردم ایران که جدا نیستن، مردمی که آمدن به خیابونها، کشته دادن، صدا زدن، صدا میزنن پشت اون دیوار. الان من نمیدونم چقدر هست، الان در تورنتو پلیس کانادا پیش بینی کرده حدود 200,000 نفر قراره بیاد. من نمیدونم، الان در مونیخ آمار دقیقی ندارم، به این دلیل میگم هزاران نفر، 100,000 نفره، 150,000 نفره، چه تعدادی هستن. ولی خب لینزی گراهام اینا رو میدونه، مانیتور میکنن، رصد میکنن، همه اینا رو میدونن و میدونن که جدا شدنی نیستن. شاهزاده رضا پهلوی و مردم ایران در واقع یکی هستن. اینه که بلا فاصله اضافه از مردم ایران حمایت میکنن. یعنی اون نه به مرور تبدیل میشه به یک آره و بله دیپلماتیک خیلی روشن و قاطع. این رو خواستم توجه بدم که یک مرتبه چون الان میریزن این وری اون وری، یا که از یه وری و دو وری و هر جوری که هست، که دیدین لینزی گراهام چی گفت، دیدین اون چی گفت، دیدین این چی گفت. نه، اینه واقعیت، اینه واقعیت این هستش که باید دقیق بود، باید شکاف و دید که چه هست. بنابراین خانم امانپور رو ملامت نکنید از بابت مصاحبه و سوالهایی که در مصاحبه کرد. برای روشن شدن مخاطبان انگلیسی زبان هست که گامی بود برای روشن شدن. پاسخها مهم بود، این پاسخها کاملا روشن کرد که ما کجا هستیم و به کجا میخوایم بریم. فقط اون پرسش آخر که اونم باز پاسخ مهم بود، به نظر من پاسخ بسیار مثبتی بود و خیلی هم روشن. در سیاست گاهی نه معنی آری میده، فقط باید دقیق بود که پسفند و پشبند این نه چه هست. مردم ایران، مردمی که گفتن میمیریم، میجنگیم، میمیریم، ایران رو پس میگیریم و با همین دهن و همین به اصطلاح قدرت چه کسی رو به گفته خود شاهزاده رضا پهلوی در خیابان‌های ایران صدا میزنن؟ ایشون، شاهزاده رضا پهلوی. بنابراین یکی هستند و در اون نه که میگم آری هست اینجاست که مطمئنم شما هم توجه دارید. سپاس بسیار دارم از شما. خب با ما همراه بشید در این کانال یوتیوب که احتمالاً به زودی به تفسیر خبر در همین جا اجرا خواهد شد، جا خواهیم دید، ببینیم چه اوضاع به چه سمتی میره. کانال یوتیوب شماست، کانال یوتیوب بازتاب دهنده منویات و خواست مردم ایران هست. همراه بشید با من و همکارانم در این مسیر.
روزگارتون خوش عزیزان، که روزگار خوش خواهد آمد. امروز روز مهمی هست و از طلایه داران روزگار خوشی که برای ایران خواهد آمد، علی رغم همه رنج ها و مصیبت های 47 ساله.